صدای چیه؟ یه ذره صدا عجیب غریبه. دلت میخواد داشته باشی جون؟ صدای به نظرم باحالی انا. پس تو ادامه ویدیو همراه ما باش. سلام به همه رفقای سیدلندی خفن، خیلی خوش اومدین به این ویدیو دیگه. البته این ویدیو خیلی طولانی نیست، ویدیو آموزشی هم نیست، یه ویدیو کوتاهی که بهتون بگم که یه فایلی رو توی کانال تلگرام توی دسترس قرار دادم که 78 تا ساوند افکتیه که به درد تولید محتوای فان و جدی و آموزشی و هر چیز دیگه که فکرشو بکنید میخوره و میتونید باهاش محتوایی برای یوتیوبتون، کانال یوتیوب و پیج اینستا تولید بکنید و ازش استفاده کنید، لذت ببرید. حالا که تا اینجا اومدم بگم که لایک و کامنت و سابسکرایب تنها راه حمایتی شما از من و بقیه یوتیوبراست. حتما یادتون باشه اگه سابسکرایب میکنید کانالو یه کامنت انگلیسی فینگلیشی بذارید که سابتون نپره. خیلی وضعیت خرابه. ما همین 400 خورده سابی هم که داریم بعضی وقتا نگاه میکنیم هی دو سه تا ازش ریزش میشه. این قضیه خیلی مهمه، پس حتما بهش خیلی فکر بکنید و جدی بگیرین و ازتون میخوام که این کار حتما انجام بدین. پیج اینستا رو میذاریم اینجا، حتما فالو بکنید و اینکه خیلی مخلصیم. تا ویدیوی بعدی، فعلا.